حسین خیلی امروز هزینه کرد تا این توجه رو برای ما ایجاد کنه. ما موضوعاتی داریم برای توجه، خدا، قیامت، حسین. آسون ترینش حسینه، چون خودش اومده توجه ما رو به خودش جلب میکنه. فداش بشم، خودش اومده. یه وقت یه معلمی سر کلاس وای میسته میگه بچه‌ها حواستون اینجا باشه، بچه حواسش جای دیگه است. معلم رو نگاه هم میکنه، حواسش جای دیگه است. هی خدا اون بالا وایستاده میفرماد بنده من به من توجه کن، تو نماز حواست جای دیگه است. اما حسین میدونی چی کار میکنه؟ مثل اون معلمیه که میاد پیش دانش آموز، صورت دانش آموز رو میگیره، میگه عزیزم به من نگاه کن. بعد میری تو روضه حسین، فکر مشکلاتتی، میگه حل میکنم اونا رو برات. ولشون کن، به من نگاه. حسین دست از من بر ندار. به خدا مبالغه نمی کنم، نگه میدارم، منو نگاه کن. لا اله الا الله. قصد جان تو کردم امروز به خدا. حسین با دشمنش همینجوریه. لا اله الا الله. هر کی نمیتونه بشنوه داد بزنه. من نمیدونم. امام حسین قلب‌های اینا رو منصرف کن، یه وقت صدمه نبینن. شمر ملعون نشست رو سینه حسین. هی حسین میگه به من نگاه کن. میگه به من نگاه کن. من کیم؟ خبادم. گفت چی میگی؟ دید خیلی حسین میخواد توجهش رو